بعد برای من توصیه میاد بازخانه تا چی من میشناسمش من دیده ولی پایین بوده سجاد خداحافظ نه مشتری آورده عوض کنه تو ماشینه بهت میدم
کباب سلام برای پذیرایی خوش آمدین. به هم توی شهر رو به خاطر تو شبای بی تو دلاشوبه تا خود صبح پیش تو ببینم میگیره چطور میگیره چطور نگیر ازم خودتو میریزم به هم توی شهر رو به خاطر تو شبای بی تو دلاشوبه تا خود صبح پیش تو ببینم میگیره چطور